سلام دوستان عزیزم، به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. امروز میخوایم یه اشترودل بی نهایت خوشمزه و خوش عطر و طعم درست کنیم. اشترودل از اون غذاهاییه که ظاهرش باعث میشه همه فکر کنن درست کردنش خیلی سخته، ولی بهتون قول میدم اگر یک بار با این رسیپی درست کنید میگید چقدر راحت و خوشمزه است. این ویدیو شامل آموزش درست کردن خمیر همه کاره هم هست که برای خیلی از غذاها مثل اشترودل، پیتزا و پیراشکی میتونید استفاده کنید و لذت ببرید. بریم با هم ببینیم. موادی که برای درست کردن خمیر لازم داریم شامل خمیر مایع 1 قاشق غذاخوری، شکر نصف قاشق غذاخوری و 1 لیوان شیر لازم داریم که این مواد برای تست سالم بودن خمیر مایع و فعال کردنش هست. و 1 عدد تخم مرغ، روغن مایع 7 قاشق غذاخوری، نمک 1 قاشق چایخوری، شکر نصف قاشق غذاخوری و آرد سفید 400 گرم که من از آرد 3-0 یا 0 استفاده می کنم. برای اینکه ببینیم خمیر مایع سالمه یا نه با شیر گرم و شکر مخلوطش میکنیم و 10 دقیقه صبر میدیم. اگر روش کف کرد یعنی فعال شده و سالمه. دمای شیر باید گرم باشه ولی به اندازه‌ای که اگر انگشتمون رو داخلش فرو ببریم نسوزیم. غیر از این باشه مخمر عمل نمیاد. حالا به شیر گرم خمیر مایع و شکر رو اضافه و مخلوط میکنیم. در ظرف رو میبندیم و 10 دقیقه صبر میکنیم تا خمیر مایع فعال بشه. بعد از 10 دقیقه همینطور که در تصویر مشاهده میکنید خمیر مایع فعال شده. توی یه ظرف تخم مرغ و شکر و نمک و روغن رو با هم مخلوط میکنیم. موادو که با هم مخلوط کردیم، مخلوط شیر و خمیر مایع رو بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. آرد رو کم کم به مواد اضافه میکنیم و همه مواد رو با هم مخلوط میکنیم. جایی که احساس کردید خمیرتون داره جمع میشه، همزن رو کنار میذاریم و با دست شروع میکنیم به ورز دادن. بقیه آرد رو هم کم کم اضافه میکنیم و به ورز دادن ادامه میدیم. برای اینکه راحت‌تر بتونیم خمیر رو ورز بدیم، میتونیم کمی دستمون رو چرب کنیم. خمیر که به این حد رسید و یه مقدار چسبندگیش کمتر شد، روی سطح کار کمی آرد میپاشیم و حدود 10 دقیقه دیگه خمیر رو ورز میدیم. قسمت ورز دادنش خیلی مهمه. حتما 10 دقیقه ورز بدین و با ورز دادن چسبندگیش رو بگیرین. زیاد آرد اضافه نکنید که خمیرتون سنگین و خراب نشه. هر جا دستتون یا شونتون خسته شد، خمیر رو محکم روی سطح کار بکوبید. اینم به اندازه ورز دادن موثره. خمیر که به این حد رسید، خمیر رو از زیر جمع می‌کنیم و چونه می‌کنیم. حالا یه ظرف رو کمی چرب می‌کنیم و خمیر رو داخلش قرار میدیم. روی ظرف رو سلفون و پارچه می‌کشیم و توی یه جای گرم بهش 1 ساعت استراحت میدیم تا حجم خمیر 2 برابر بشه. توی فاصله‌ای که گذاشتیم خمیر استراحت کنه، میریم سراغ آماده کردن مواد میانی. برای مواد میانی نیاز داریم به 200 گرم گوشت چرخ کرده، 1 قاشق غذاخوری رب گوجه فرنگی، 7 تا 8 عدد قارچ، 2 ورق پنیر گودا، 1 عدد پیاز، نصف 1 فلفل دلمه،
نمک به میزان لازم، زردچوبه 1 قاشق چایخوری و فلفل سیاه هم 1 قاشق چایخوری. برای شروع پیاز و نگینی خورد می‌کنیم. مقداری روغن در تابه می‌ریزیم و اجازه میدیم که داغ بشه. روغن که داغ شد پیاز رو اضافه می‌کنیم و تفت میدیم تا سبک و کمی طلایی بشه. پیاز که به این حد رسید و سبک و کمی طلایی شد، گوشت چرخ کرده رو اضافه می‌کنیم و تفت میدیم. رنگ گوشت که تغییر کرد، زردچوبه و فلفل سیاه رو اضافه می‌کنیم و تفت میدیم. اگر در حین پخت نیاز به روغن بیشتر بود میتونید کمی روغن اضافه کنید. گوشت که سرخ شد و به این حد رسید، قارچایی رو که خورد کردیم اضافه میکنیم. توی این مرحله حرارت رو زیاد میکنیم که قارچ آب نندازه. نمک رو هم اضافه و مخلوط میکنیم. قارچ رو که تفت دادیم فلفل دلمه رو اضافه و مخلوط میکنیم. فلفل دلمه رو زودتر هم میتونید اضافه کنید، ولی من چون نمیخوام زیادی نرم بشه و طعمش غالب بشه توی مرحله آخر اضافه میکنم. حالا رب رو اضافه میکنیم و تفت میدیم تا رنگ باز کنه و بوی خامیش گرفته بشه. الان مواد میانی آماده شده. شعله رو خاموش میکنیم و فعلا میذاریمش کنار. برای اینکه خمیر به این مرحله برسه حتما باید توی جای گرم استراحت کنه که ممکنه 1 ساعت طول بکشه یا بیشتر، ولی هرچی محیط گرمتر باشه زودتر پف میکنه. همینطور که مشاهده میکنید خمیر بی‌نظیرمون آماده شده و حجمش بیش از 2 برابر شده. توی این مرحله پف خمیر رو میگیریم و خمیر رو با وردنه باز میکنیم. روی سطح کار کمی آرد میپاشیم و خمیر رو قرار میدیم. این مقدار خمیری که آماده کردیم برای 2 تا اشترودل مناسب هست. حالا خمیر رو نصف میکنم. توی این مرحله باید خمیر رو با وردنه باز کنیم و گوشه هاش رو صاف کنیم تا به شکل مستطیل بشه. حالا مقداری از مواد میانی که آماده کردیم وسط خمیر قرار میدیم. بالا و پایین خمیر رو مطابق تصویر برش میزنیم. از گوشه های خمیر هم یک مثلث جدا می کنیم. کناره های خمیر رو به صورت نواری و اریب برش می زنیم. روی مواد پنیر گودا قرار می دیم. برای جمع کردن خمیر اول تیکه بالاشو میذاریم، بعد نوارا رو یکی در میون میذاریم روی موادمون.
نوارا رو میتونید مثل من کنار هم قرار بدین یا لبه هاشو روی هم قرار بدین. اگر میخواید لبه های خمیر رو روی هم قرار بدین از سمت مقابل جمع کنید. به انتهای خمیر که رسیدیم اول تیکه بالا رو قرار میدیم و بعد 2 تا نوار آخری رو. حالا در سینی کاغذ روغنی میذاریم و خمیر رو روش قرار میدیم. دقت کنین موقع انتقال خمیر فرم خمیر به هم نریزه. حالا یه زرده تخم مرغ رو خوب میزنیم، با یک قاشق غذاخوری شیر مخلوطش میکنیم و روی خمیر رومال میزنیم. در آخر هم کنجد و سیاه دونه روش میریزیم. غذای خوشمزه‌مون رو نیم ساعت میذاریم توی فری که از قبل با دمای 180 درجه سانتیگراد گرم کردیم. 1-2 دقیقه آخر میتونید شعله پایین رو خاموش کنید و شعله بالا رو روشن کنید که خوش رنگ تر بشه. اشترودل خوشمزه و بی‌نظیرمون آماده شده. نوش جونتون. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.